ما به ذات با ظلمت مشکل داریم. اینقدر از ظلمت بعدمون یه شمع روشن میکنیم. همه اینا به خاطر تضاد ذاتی و فطری ما با چیه؟ با ظلمت. یعنی فطرتاً و ذاتاً انسان با ظلمت چیه؟ مشکل داره. از ظلمت بدش میاد. بدون نور همین قرآن میشه چی؟ وسیله گمراهیتون. و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمة للمؤمنین و لا یزید الظالمین الا خسارا. میگه برای کسی که تو ظلمته و ظلمت دوست داره دست میزنه به قرآن، یه برداشته تعبیلات غلطی میکنه، میره باید سر میبره، هی داره بدبختیش چی میشه؟ برای همین دعوای قرآن و هدف قرآن و دعوی قرآن اصلا سر همینه که یخرجهم من الظلمات الی النور و الذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونهم من النور الی الظلمات. این اول تو نور بودن، بعد میبرشن تو کجا؟ از توی نور میرن. این نور رو درک همه‌شون دیدن آقا رسول الله مثل خورشید درخشید. بعد دیدن آقا رسول الله دست کیو گرفت روز قدیر بود. اونتا چیکار کردن؟ نفاق میشه. اینکه معیار حق و باطل، معیار بهشت و جهنم همه چی میشه اون آقا، از این جهته علیون حبه جنه قسیم النار و الجنه. اصلا محبت او سپره در مقابل آتش، همه چی نور. وقتی علی رو پس زدن امر مشتبه شد، چون نور زدن. گفتن خودمون میفهمیم مگه چیه، سر در میاریم، بسم الله بریم چیکار می‌خوایم بکنیم. هی وهمیاتشون چی شد؟ بیشتر شد. هی تصورات غلطشون چی شد؟ بیشتر شد. هی فرقه ها چی شد؟ بگید. هر کس بر مبنای ظن خودش گفت این حقه، این حقه، این حقه، شد اینا. پیامبر فرمود بعد از من امتم به 73 فرقه تقسیم میشن، یکیشون بهشتیه. خیلی وحشتناکه بود. جالبه اهل سنت هم به سند صحیح اینو نقل کردن، اسم حدیثش معروف حدیث فرقه ناجیه. یک نور داره، بقیه وهمی. الان هم شما می‌بینید فرقه هر کدوم بهره اندکی از چی بردن؟ از حقیقت. اونم تو ظلمات. آینه حقیقت افتاد رو زمین، شکست، هر کسی تیکشو برداشت خودشو دید فکر کرد همه حقیقت. وقتی نور نباشه ظلمت باشه همه چی. کسایی که پس زدن امیرالمؤمنین رو نه تنها بدعتی گذاشتن و اول خودشونن و کسان دیگری رو هم چیکار کردن؟ بدبخت کردن. اینو در مقابل منشأ نور قرار گرفتن. هر چی یه جسمی در مقابل منشأ نور بیشتر قرار بگیره، بارها گفتم، سایه‌اش چی میشه؟ بزرگتر میشه. ظلماتی گذاشتن، شب درست کردن. بعد رسول الله وقتی امیرالمؤمنین پس شد شب شد. برای همینم خیلی جالبه ویژگی ماه چیه؟ تو شب راهنماست. خیلی زیبا خداوند مثال زده که امیرالمؤمنین قمر مثال زده تا روزی که دوباره چی بشه؟ روز دوباره چی بشه؟ برگرده. اما اگه در مقابل نور قرار بگیری چیکار میکنی؟ سایه درست میکنی. تو مقصر نور نیست، تو سایه میذاری. هر کی در مقابل اهل بیت قرار گرفت چی درست کرد؟ ظلمت. اول خودشون تو ظلمت، مثل کسی این که پشت کردن به خورشید و گفتن ما خورشید نمیبینیم. عزیز من این قرآن خودش میگه تعویلش جز راسخونه در علم هیچ کس نمیدونه. برید ببینید راسخونه در علم کیه. در روایات شیعه و سنی نقل کردن، یعنی علی ابن ابی طالب. یعنی این قرآن بدون علی نه تنها کمک نمی کند که گمراه ترت هم می کند. چرا؟ چون بدون علی یعنی دیگه نوری بگید نیست، میشه ظلمت. میگه پیغمبر رو فرستادیم و یه نوری که چی؟ کنارشه باهاش. میگه نوری کنارشه. شمس تو قرآن و شمس و ضحاها یعنی پیامبر و القمر اذا تلاها یعنی امیرالمؤمنین. درست شد؟ چون قمر نور کیو بازتاب میده؟ خورشیدو. حالا یه جای دیگه قرآن بخونید و القمر نورا، میگه ماه نوره. و امروز هم روزیه که ماه به شمشیر زدن دو نیمش کنه و انشق القمر. حضرت امیر فرمود اگر من شهید شدم که یه ضربت بیشتر بهش نزنید، اگرم زنده موندم که خودم میدونم. از این خاندانی که من میشناسم بعید نبود حتی چه کنم؟ بگید ببخش، بگه حق خودم میبخشم. خدا چون سر نوره. هرچی تاریکی بیشتر بشه نور چی میشه؟ بیشتر جلوه میکنه. دیدید یه جایی یهویی برق روشن میکنن چشات درد میگیره چون خیلی تاریک بوده. الانم تو آخر الزمان داره این اتفاق میفته. ظلمات داره چی میشه؟
بیشتر میشه. اصلا داعش داره چیکار میکنه؟ بعد کثافت قرآن میخونه، پرچمش نام رسول الله زده، اسم خدا رو زده، کثافت وجودشون رو گرفته، چرکینن. این طرف هم نور داره هی جلوه بیشتر، هی هر روز داره نام امام حسین درخشانتر میشه. این راهپیمایی 40 و اینا رو آدم میبینه اصلا 30-40 میلیون آدم میریزن یه جا، اصلا شگفت انگیزه. روز به روز ظلمت بیشتر میشه، نورم هی تجلی میکنه. سیاهی کنار سپیدی و سپیدی کنار سیاهی تو چشم میاد.